verrai tout à l'heure, est invité en France avec sa famille par le président Macron. این گفته‌های آقای لودریان در عربستان سعودی بود. آقای حریری را که دقایق دیگر خواهم دید، خودش و خانواده‌اش از سوی آقای مکرون به فرانسه دعوت شده است. تا آن لحظه تحلیل‌ها و شایعات دو سویه بودند. ابتکار آقای مکرون از همان زمان حضورش در آلمان خبر را منتشر ساخت و کمی دیرتر تلویزیون اورونیوز این گزارش را پخش کرد. بحران 12 روزی عمر کرد، اما هنوز هم آینده قطعی و روشن نیست که اگر هم باشد خود این 12 روز روشن نیست. آقای میشل عون رئیس جمهور لبنان مانند جمهوری اسلامی خواهان بازگشت آقای حریری به لبنان هستند. فردا شنبه ساعت 12 آقای حریری به کاخ الیزه می آید و ساعت 12:30 همراه با خانواده‌اش ناهار را با آقای مکرون خواهد بود. اما تهران آشکارا از فرانسه نه در مورد آقای حریری که رابطه فرانسه و عربستان و نیز گفته آقای لودریان ناراضی است. آقای بهرام قاسمی سخنگوی وزارت خارجه در تهران پس از دیدار آقای لودریان وزیر خارجه با همتایش آقای عادل جبیر اعلام داشت ما از بحران برنامه‌های موشکی و مناطقی که دردسرساز شده با یکدیگر سخن گفتیم. تری کولیو تحلیلگر انستیتوی تحقیقات بین المللی به ژورنال دیماش گفته تهران گمان انتخاب بین ریاض و تهران را تاب نمی آورد، اما آقای مکرون می‌خواهد میانه‌رو و میانجی باشد و سخنان آقای لودریان وزیر خارجه فرانسه می‌تواند از سوی تهران بد تعبیر شده باشد. باید گفت که جدا از این تحلیل رئیس جمهور فرانسه قبلا هم نگرانیش را از برنامه موشک‌های بالستیکی تهران اعلام کرده بود. تهران عضویت در هیئت اجرایی یونسکو را از دست داد. آقای احمد جلالی نماینده حکومت در یونسکو یکی از معدود افراد با دانش و بینش و مدیر یونسکو است. امشب فردی به نام آقای پاپن عکس‌هایی را که در ماه پیش در ایران گرفته در تالار شهرداری اوبین در جنوب شهر لومان فرانسه به نمایش می‌گذارد. یکی از مشهورترین کتابفروشی‌های پاریس در سن ژرمن آتش گرفت. عکاسان آرژانتینی به دلیل بسته شدن یک آژانس عکاسی دست به تظاهرات زدند. آمار زلزله در ایران به 530 کشته و 8000 زخمی رسیده. رسانه‌های فرانسه میگویند دولت کمکاری و مردم به صورت داوطلبانه خدمات شایسته انجام دادند. تهران پیشنهاد کمک آقای نتانیاهو را رد کرده است. عبدالعزیز الشیخ مفتی اعظم عربستان در یک فتوا کشتار و نیز تظاهرات در مسجد الاقصی علیه یهودیان را ممنوع اعلام کرد. وزیر ارتباطات اسرائیل آقای ایوب کارا او را به سفر به اسرائیل دعوت کرده است. توتورینا یکی از سرکرده‌های مافیای سسیل در 87 سالگی که به کما رفته بود در زندان ایتالیا درگذشت. او شخصاً به دست خود 40 نفر را کشته و در پرونده 150 قتل فعال بوده است. اولین قتلش را توتورینا در 19 سالگی انجام داد و به 12 سال زندان محکوم شده بود. در نیویورک یک تابلوی لئوناردو داوینچی به قیمت 450 میلیون دلار در حراج به فروش گذاشته شد. در ژاپن مسئول راه آهن از اینکه یکی از قطارها 20 ثانیه زودتر حرکت کرده بود از مردم ژاپن عذرخواهی کرد. و بالاخره با این نظریه که از دیکتاتورها کم می‌دانیم، اینک درباره رهبر کره شمالی که او اصرار مدام به لبخند زدن و خندیدن در برابر مردم را دارد، گمان زنی‌ها متفاوت شده است. میماند مقایسه او با یکی دو دیکتاتور دیگر که گاهی آنها بیشتر اخم می‌کنند. ما برای پرسیدن نام گلی
ناشناس چه سفرها کرده ایم، چه سفرها کرده ایم.